سلام. اومدم چشم مرغاب یا چشم مرغاب نزدیک اصفهانه. امروزم 12 فروردین 1401، یعنی فردا 13 بدره. جمعیتی زیادی اینجا هست. حالا ببینم میتونم یه فیلم خوب، یه گزارش خوب بگیرم. با من همراه باشید. این یکی از سرچشمه هاشه. سرچشمه‌های دیگه است.
این هم یکی دیگه از سرچشمه ها. دقیقا از اون زیر داره آب میاد. از زیر این سنگ هم میشنوید. خاطر ایام نوروز خیلی شلوغه. اگه خلوت‌تر باشه خب خیلی بهتر میشه فیلم گرفت.
اینجا دیگه تقریبا انتهای محوطه چشم مرغابه. همه اون چشم ها به هم میپیوندن و میرسن به اینجا. خب امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومد باشه. لطفاً کانال سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.